سلام. امروز میخوایم به فراوانترین عنصر موجود در جو زمین یعنی عنصر نیتروژن بپردازیم و طبق معمول اول نحوه تشکیل، بعد نحوه کشف و ویژگی ها و کاربردهای این عنصر رو بررسی کنیم. این عنصر شبیه عناصر سبکتر از خودش یعنی هیدروژن، هلیوم و لیتیوم در اثر همجوشی هسته‌ای در مرکز ستاره تشکیل شده. در این باره قبلا ویدیوهایی دارم که میتونید اینها رو ببینید. اینجا بخوام به صورت خلاصه بگم نحوه تشکیل این عنصر به این صورته. اول از ابرهای هیدروژنی بجا مونده از بیگ بنگ در اثر فشرده شدن این ابرها ستاره ها به وجود میان. در مرکز این ستاره ها واکنش هسته‌ای تبدیل هیدروژن به هلیوم اتفاق میفته و وقتی که هیدروژن تموم میشه در اثر یه سری اتفاقها هلیوم در فرآیندی به نام درخش هلیوم به عناصر سنگین‌تری مثل کربن، نیتروژن، لیتیوم و عناصر دیگه تبدیل میشه. این از این بخش. بریم سراغ نحوه کشف اون روی زمین. این عنصر در سال 1772 توسط شیمیدان انگلیسی دانیل رادرفورد کشف شد. اسم‌گذاریش هم در سال 1790 توسط شیمیدان فرانسوی ژانیل شاپتال انجام شد. رادرفورد کاشف این عنصر از جداسازی جزء به جزء هوا به این ماده رسید. ولی اون موقع نمیدونست که یه چیز جدید رو کشف کرده، فقط فرق‌های اونو با عناصر دیگه‌ای مثل هیدروژن تشخیص داده بود. مثلا میدونست که آتش نمیگیره. در همین سال‌ها شیمیدان‌های بزرگ دیگه‌ای مثل رابرت بویل و هنری کاوندیش هم روی این عنصر کار میکردن. هنری کاوندیش خودش کاشف هیدروژنه که توی یه ویدیو جداگونه توضیح دادم. این هم از نحوه کشف این عنصر. بریم سراغ ویژگی های این عنصر. نشان شیمیایی این عنصر N. اسم این عنصر از واژه یونانی نیترو به معنی نیتره یا شویه میاد که به نیترات پتاسیم که از همین ماده است گفته میشه و ترکیب نیترو با ژن هم به معنی تولید کننده نیتر است. عدد اتمی این عنصر 7 و جرم اتمیش 14. ظرفیتش معمولا 3 ولی 5 تایی هم میشه. معنی ظرفیت رو در این ویدیو کامل توضیح دادم. فقط در همین حد بگم که تعداد عنصر هیدروژنیه که میتونه با اون ماده پیوند شیمیایی بده. این عنصر گازی و نافلز در گروه 2 و دوره 5 قرار داره. حالا اینکه اینا یعنی چی رو توی همون ویدیو کامل توضیح دادم. چگالی این عنصر یک ممیز 2506 × 10,000 نقطه ذوب اون منفی 209 درجه و نقطه جوشش منفی 195 درجه است. این عنصر 2 تا ایزوتوپ طبیعی پایدار داره یعنی N14 و N15 و 15 تا ایزوتوپ ناپایدار مصنوعی از N10 تا N25 که بعضیشون نیمه عمری در حد چند دقیقه و بعضیشون نیمه عمری در حد چند ثانیه داره. این عنصر آلوتروپ هم نداره. این عنصر در حالت عادی بار الکترونی منفی 3 داره یعنی 3 تا الکترون میتونه دریافت کنه. به غیر از اینها یه چرخه خیلی مهم وجود داره برای این عنصر به اسم چرخه نیتروژن که اصلا حیات به اون وابسته است و یکی از پایه های حیاته. این چرخه به این صورته 78% هوا رو این عنصر تشکیل میده. وقتی رعد و برق میزنه این عنصر به اکسید خودش تبدیل میشه و در باران حل میشه. وقتی که بارونی که این عنصر توی اون حل شده روی خاکی که گیاهان روی اون قرار دارن میباره توسط باکتری ها جذب میشه و یه ماده‌ای به اسم نیترات آزاد میشه. این نیترات توسط گیاهان جذب میشه و حیوانات میان این گیاهان رو میخورن و وقتی که اون حیوانات میمیرن این نیتروژن دوباره به طبیعت برمیگرده. حالا این وسط چه سودی برای ما داره؟ گیاهان در فتوسنتز علاوه بر تولید انرژی و اکسیژن گلوکوز هم تولید میکنن. برای تبدیل گلوکوز به پروتئین نیتروژن لازمه. گیاهان نمیتونن این ماده رو به شکل مستقیم از هوا دریافت کنن و بعد اون از طریق ریشه ها جذب کنن که از طریق این چرخه این اتفاق میفته. حیوانات و انسان ها هم
با خوردن گیاهان این پروتئین رو وارد بدن خودشون میکنه. اگر هم بخوایم به جدا از این بحث ها به ترکیبات این عنصر با ماده های دیگه اشاره کنیم، اسیدترین هیدرید یا ترکیبش با هیدروژن آمونیاک، که توی ویدیوی مختص به هیدروژن توضیح دادم که این عنصر و هیدروژن با هم آمونیاک رو تشکیل میدن. آمونیاک هم در تولید کودهای شیمیایی و مواد منفجره کاربرد داره. فرمول شیمیایی آمونیاک هم به این شکله: NH3 یه نیتروژن با 3 تا هیدروژن. به غیر از آمونیاک، هیدروژن با فرمول شیمیایی N2H3 یکی از ترکیب‌های شیمیایی این عنصره. به غیر از هیدریدها، مونوکسید این عنصر هم یکی از مولکول‌های خیلی مهمه. این ماده در واقع یه نوع اسیده و از اجزای اصلی آلاینده ها به حساب میاد. وقتی هم که توی بارون حل میشه و روی فلزات میباره، باعث خوردگی فلزات میشه. این عنصر اکسیدهای ناپایدار و منفجر شونده هم داره، مثل تری اکسید دینیتروژن و پنتاکسید دینیتروژن. هم از ویژگی های این عنصر. بریم سراغ کاربردهای این عنصر. مهمترین کاربرد این عنصر در ساخت آمونیاک. همچنین این عنصر به عنوان پرکننده بی اثر در قطعات الکترونیکی مثل ترانزیستورها و دیودها استفاده میشه. این عنصر مثل همه عناصری که نقطه ذوب پایین دارند به عنوان خنک کننده برای نگهداری مواد مختلف استفاده میشه. نمک اسید نیتریک شامل ترکیبات مهمی مثل نیترات، پتاسیم و نیترات آمونیومه. این مواد در تولید مواد منفجره و کودهای شیمیایی به کار میره. اسید نیتریک به عنوان اکسید کننده در سوخت موشک‌ها به کار میره. هیدرازین هم به عنوان سوخت در موشک‌ها کار میره. این عنصر کاربردهای صنعتی زیادی داره که دیگه گفتنشون اینجا فایده‌ای نداره. در آخر بیایید عکس زیبا از این عنصر رو ببینیم. عکس اول مربوط به خطوط طیفی این عنصر که در مقابل عناصر قبل از خودش خیلی خطوط طیفی گسترده‌تری داره. و عکس دوم هم درخشش گاز فشرده اون در یک ظرف کوچکه که رنگ‌های زیبایی داره. خب تا اینجا دیگه برای این ویدیو کافیه. نظر شما در مورد این عنصر زیبا با این همه کاربرد فراوان و این همه ویژگی‌های جالب چیه؟ اگه می‌خواید از عناصر بیشتر بدونید، سری ویدیوهای معرفی عناصر رو ببینید. منتظر نظراتتون هستم. تا ویدیو بعد، به امید دیدار.